درود خدمت همه عزیزان و دوستان تکنولوژی. امروز در نظر داریم که بحث VM ها، ویرچوال ماشین ها رو در گوگل کلاود با هم یه مروری بکنیم، یه ویرچوال ماشین لینوکسی بسازیم، یه اپلیکیشنی روش نصب بکنیم و ببینیم که به چه طریق میتونیم این کارها رو انجام بدیم. همونطوری که گفتم قصد ما مرور اپلیکیشن ها، مرور لینوکس نیست. احتمالاً باید یه دانش خیلی ابتدایی در زمینه لینوکس و اپلیکیشن ها داشته باشید. شاید توی ویدیوهایی مباحث ابتدایی لینوکس و حالا اپلیکیشن هایی مثل جاوا روی لینوکس فران کردن، حالا جاوا پایتون روی لینوکس، اینها رو هم خدمتتون ارائه کنیم. ولی امروز قصدمون ایجاد و تنظیم یک ویرچوال ماشین. برای ایجاد یک ویرچوال ماشین از منوی اصلی وارد VM اینستنس میشیم. Create Instance رو میزنیم. به این هلپش که قطعا کاری نداریم. یه اسم باید براش انتخاب بکنیم. اسم سرورمون رو میذاریم. توی یوروپ، وست یوروپ هست، زون نیدرلند، که ما میتونیم حالا مثلا توی زون ایش بذاریم. الان برای من این قضیه اصلا مهم نیست. من هم دارم از لب گوگل استفاده میکنم، ولی در آینده ممکنه شما نیاز داشته باشین با توجه به هزینه‌تون و اینکه کجا نزدیکتر به سرویستون هست. اگر شما توی نیدرلند، توی هلند، توی دانمارک دارین یه سرویسی رو میدین، خب این شاید براتون خوب باشه، به خاطر نزدیکی لیتنسی کمتری هم توی شبکه‌تون دارید، تا اینکه برید مثلا یک سرویسی رو استرالیا بگیرید یا حتی مثلا ژاپن بگیرید، براتون بهتر هست. حالا اینکه کجا سرویستون بیشتر نزدیک بهتون هست و هزینهش براتون بهتر میشه، اون دیگه به انتخاب خودتون در آینده است، ولی اینجا برای من خیلی تأثیری نداره. وارد قسمت OS and Storageش میشم. سیستم عاملی رو که برای من در نظر گرفته دبیان لینکس ورژن 12 است که برای من اوکی، نمیخوام تغییرش بدم. یه دیسک دیفالت 10 گیگابایتی دارم. من میخوام یه دیسک دیگه هم خودم بهش اضافه بکنم. بلانک دیسک، قطعا بلانک دیسک نیاز دارم. دیسک تایپش رو من میگم برام یه SSD بذار، یه SSD پرسیستنت دائمی. دوست دارم مثلا سرعت بهتری داشته باشم و از SSD استفاده بکنم، ولی خب اینایی که ما همش میگیم سرعت بهتری داشته باشم، همون مثالیه که هرچی پول بدی آش میخوری، یعنی باید سرعت رو با قیمت رو همه چیز رو با هم در نظر بگیرید. اینکریپشنش هم از گوگل منیجد اینکریپشن کی استفاده میکنم که دیسک هم اینکریپتد باشه، که سکیوریتی خوبی هم داشته باشه حداقل، و کرییت رو میزنم. میبینید که برای من کرییت کرد. چیزی که الان به من میگه شما باید ماهی حدوداً $37 برای 2 تا ویرچوال سی پی یو، 4 گیگ رم، 50 گیگ SSD که خودم اضافه کردم و یه 10 گیگی هم که به صورت بالانس همون اول خودش داشت، به صورت پیشفرض بود. خب همونجوری که قبلا گفتیم میتونید توی نتورکینگش بیاین. معمولا یه نتورک دیفالتی وجود داره. نتورک تگش رو میتونید یه اسم براش بذارید. نتورک اینترفیسش رو ما معمولا همون دیفالت میذاریم، چون خودش یه دیفالت در واقع داره. خب چه تنظیمات دیگه اینجا به دردمون میخوره رو یه نگاهی با هم بندازیم توی، چون خیلی وقتا ما میتونیم یه آی پی در واقع اد بکنیم و یا حالا یه چیزهایی به این صورت. خب من میگم یه اکسترنال آی پی استاتیک به همون بده. رزرو استاتیک آی پی رو میخوام بزنم. یه نیم از من میپرسه که میگه این آی پی استاتیکت چه نیمی داشته باشه. بهتره که اسما رو یه جوری بذاریم که بعداً برامون قابل دسترسی باشن دیگه. حالا من مثلا همون اسم سرورمو میذارم آی پی، که ریسورس هامون رو بعداً بتونیم منیج بکنیم، چون در آینده ممکنه شما تعداد زیادی آی پی، تعداد زیادی سرور داشته باشین، همه اینا رو بخواید از نظر کاست و چیزهای دیگه منیج بکنید.
ببینید این آی پی استاتیکش هست. البته این اکانت چون اکانت لب هست این رو برای من چند ساعت نگه میداره و بعدش دیلیت میشه، ولی به هر حال به من یه آی پی استاتیک داد. خب پس نتورک تگمون رو یه تگی واسه نتورکمون گذاشتیم که بعداً اگر خواستیم این نتورک رو پیدا کنیم، چون این دیفالت اسمش که دیگه دیفالت، من نمیتونم تغییر بدم، ولی یه تگ براش گذاشتم که بعداً بتونم با این پیدا کنم. میتونستم هم دیفالت رو کلا دیلیت کنم، تو ویدیوهای دیگه اونجایی که نتورک رو گذاشته دادیم گفتیم یه دونه دیگه اصلا کرییت کنم، ولی الان نخواستم این کارو بکنم، خواستم همون دیفالت رو برای خودم حفظ کنم. خب وارد بخش سکیوریتی میشیم، ببینیم توی سکیوریتی چه تنظیماتی رو میتونیم استفاده بکنیم. بعد توی Identity and API Access میگه دیفالت که من میتونم نو سرویس اکانت بزنم یا میتونم همون کامپیوت انجین دیفالت رو بذارم. خب حالا میگه چه چیزهایی رو شما میخواید. الو دیفالت اکسس کنیم، یعنی که دیفالت اکسس رو داشته باشیم. فول اکسس تو اول گوگل API میخوایم بدیم، یا میتونی هر کدوم از API های گوگل رو که خواستی بهش دسترسی بدی. مثلا اگر به بیگ دیتا میخوای به بیگ دیتا، سرویس منیجمنت میخوای سرویس منیجمنت. ولی من بهتره که حالا الان برای خودم اول دیفالت رو میذارم که نخوام حالا تک تک انتخاب بکنم. توی استوریجم اگر یه جایی بخوام روی در واقع استوریجم یه تنظیماتی بذارم، میتونم بگم که روی استوریجم رید و رایت هم داشته باشه، چون اینجا معمولا برای استوریج هم ما میتونیم تنظیماتی رو ببینیم. بعد از اینکه حالا سکیوریتی های مورد نیازمون هم تنظیم کردیم، کرییت رو میزنیم که ماشینمون کرییت بشه. دلیل اینکه ماشینمون لینوکسی هست معمولا خیلی طول نمیکشه که این کرییت بشه. با این حال من ویدیو رو پاز میکنم که تایم زیادی نگیره. بسیار عالی، ماشینمون کرییت شده. همونطور که تو ویدیوهای قبلی گفتیم شما میتونید از این SSH اینجا استفاده کنید برای SSH زدن به ماشینتون، ولی برای اینکه در ویدیو خوبتر دیده بشه من دوست دارم از این استفاده بکنم که پنلی این پایین برامون باز بکنه، توی نیو براوزر نیو ویندو باز نکنه، که فول اسکرین باشه که ما نخواهیم بین تب ها در واقع سویش بکنیم. این رو میزنیم. وقتی که این رو میزنید بعد از اینکه در واقع شلتون باز شد، بعد این دستور رو هم بزنید که SSH رو براتون بزنید. من زمانی که یوزرنیم پسورد رو میپرسه باز ویدیو رو پاز میکنم، چون دوست ندارم یوزرنیم پسورد توی ویدیو باشه، و بعد با هم ادامه میدیم. همونطوری که دیدید من کانتینیو و اوتورایز رو زدم و این دستور رو هم میزنم که SSH هم در واقع کامل بشه و SSH داشته باشم به ماشینم. من فریزا و پسوردارم همه رو خالی گذاشتم، اینتر زدم چون نمیخواستم وقت تلف بشه. حالا از نظر سکیوریتی خیلی جالب نبود، ولی حالا شما میتونید پسوردهای خوبی هم بذارید. خب الان ما میخوایم اون دیسکی رو که ایجاد کردیم به یک دایرکتوری ماونتش کنیم که بتونیم ازش استفاده بکنیم برای کار. خب اول بریم یه دایرکتوری ایجاد بکنیم. دستور میک دایرکتوری رو که همه میدونید، فکر نمی کنم چیز خاصی باشه. یه دایرکتوری ایجاد میکنیم. بعد از اینکه دایرکتوری رو ایجاد کردیم ما یه دیسک امتی درست کردیم، یه دیسک خالی درست کردیم. حالا بعد اون دیسکمون رو فرمت کنیم. همیشه یادمون هست وقتی یه دیسکی حالا چه توی ویندوز چه توی لینوکس ایجاد میکردیم دیسکمون رو فرمت میکردیم که بتونیم ازش استفاده بکنیم. خب
دیسکمون هم فرمت شد و تموم شد. میریم سراغ ماونت کردنش. تمام این دستورها هم دستورهای لینوکسیه دیگه که ماونت بکنید این دیسکی رو که ایجاد کردید. منتها فقط نکته‌ای که ما داریم اینه که به جای اینکه این ماشین روی یک فیزیکال سرور باشه یا روی کامپیوتر شخصیتون باشه، این ماشین روی گوگل کلاود هست. خب به این ترتیب اون دیسکی رو که ساخته بودیم رو هم ماونتش. حالا بریم ببینیم اصلا این لینوکسمون چه آپدیت هایی هست، چه آپدیت هایی رو میتونیم برای لینوکسمون بگیریم. خب از دستور apt-get آپدیت رو دبیان استفاده میکنیم که بتونیم ریپوزیتوری های آپدیتمون رو بگیریم. خب بعد از این ما برای مثال فقط میریم که JRE جاوا رو، جاوا رانتایم رو نصب کنیم. میگیم این اپلیکیشن رو گت و اینستال کن. شروع میکنیم اپلیکیشن رو گرفتن و اینستال کردن. فکر میکنم سریع انجام بشه. اگه دیدیم داره طول میکشه باز سعی میکنیم که ویدیو رو پاز بکنیم که تایمتون گرفته نشه. اجازه بدیم من ویدیو رو پاز بکنم. بعد از اینکه 100% شد، نصب جاوامون کامل شد و هیچ مشکلی هم نداریم. حالا ما میخوایم بریم تو اون دیسکی که ماونتش کرده بودیم. خیلی راحت میتونیم وارد اون دیسک بشیم. میرم ویجت رو نصب بکنم. ویجت همونجوری که میدونید اپلیکیشنی هست که به شما اجازه میده مستقیم از آدرس های اینترنتی دانلود بکنید. ویجت رو هم اینستال میکنم. میرم جر فایل رو هم برای این سرور با ویجت در واقع دانلود میکنم. و حالا دیگه میخوام جاوا سرورم رو در واقع اینیشیالایز بکنم. جاوا هم اینیشیالایز شد. فقط یه نکته ای رو به عنوان یه نوتیفیکیشن، یه مسیج به شما میده. میگه که شما باید EULA رو بپذیرید. EULA مخفف End User License Agreement. برای اینکه شما جاوا رو سرورتون داشته باشین باید بتونید باید این لایسنس رو در واقع یس بزنید، اگریمنت بزنید که این رو هم توی یه فایل تکسته که خدمتتون میگم که چجوری میتونید اون رو الان در واقع یس بزنید و اکسپت بکنید لایسنس اگریمنت رو. خب برای اینکه لیست فایل هامون رو ببینیم با دستور ls لیست فایل هامون رو میبینیم. میبینید این End User License Agreement اینجا هست. خب هممون میدونیم که با دستور nano
میتونیم این فایل رو باز بکنیم. اینجا فالس هست که ما باید این رو به true تبدیل بکنیم. با کنترل او اینتر شما میتونید این رو سیو بکنید و با کنترل X ازش خارج میشید. این هم شورتکات های لینوکسیه دیگه که فکر نمی کنم چیز خاصی هم داشته باشه. خب توی ویدیوهای قبلی راجع به فایروال صحبت کردیم، فقط یه مرور سریع بکنیم. اگر خواستید در واقع روی فایروالتون همکاری انجام بدید، میریم تو VPC نتورک فایروال. اگر نگاه بکنید یه سری رولز اینجا وجود داره، ولی میتونید یه جدید هم برای خودتون ایجاد بکنید، مثلا این چیز عجیب غریبی نیست. خب تو ویدیوهای دیگه هم راجبش صحبت کردیم. فایروالمون قطعا مثل همه چیزهای دیگه اسم میخواد. من اسم همون اسمی که برای سرورم گذاشتم رول گذاشتم که بعدا اگه خواستم پیدا کنم بتونم پیداش بکنم. اصولا یه تگی هم میتونید براش بزنید که حالا راحت ترم بتونید پیداش بکنید. خب تارگتمون در واقع اون دیفالت نتورکمون هست که ما که یه نتورک هم بیشتر نداریم، اصولا همون دیفالت خواهد بود. یه تگ هم اگه بخوایم براش بزنیم که بعدا بتونیم راحت حالا مثلا با تگش هم سرچ بکنیم و پیدا بکنیم، میتونیم بگیم این برای اون سروره بود. IPv4 داریم، میتونیم رنجی رو که بزنیم این رنج رو بذاریم که برای همه IP ها، برای همه رنج ها هست. میتونید TCP رو باز بکنید اگه خواستین روی یه پورت خیلی خاصی مثلا کار بکنید، یه TCP پورت خاصی رو بزنید. میتونید UDP رو باز بکنید، همونجوری گفتیم میتونید SSH و چیزهای دیگر رو باز بکنید. و با create این رول فایروالمون رو هم create میکنیم. ما تو قسمت نتورک، تو ویدیوی نتورک بیشتر راجع به فایروال صحبت کردیم. خب در ویدیوی امروز ما یه ویرچوال ماشین لینوکسی کرییت کردیم، جاوا روش نصب کردیم و یه ستینگ فایروال کوچیک روش زدیم، یه دیسکی اد کردیم، دیسک رو مانوت کردیم و این شد یه خلاصه ای از ویرچوال ماشین ها که ما دوست داشتیم لینوکسیش رو ایجاد بکنیم. شاید در یه ویدیوی دیگه ویندوزیش هم ایجاد بکنیم، قطعا ویندوزیش خیلی راحت تره و میتونید راحت ریموت دسکتاپ بهش بزنید و کارهای دیگه که انجام بدید، ولی اگر فرصت شد حتما این کار رو هم خواهیم کرد. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده.